خوش آمدین. ما روز پیشتر لیمیت مثلثاتی رو خواندیم. مثال لیمیت مثلثاتی رو کار میکنیم. ببینید در اینجا نوشته است لیمیت x تقرب کنه به 5. اگر وضع کنیم 25 خط 5 مرا 25 صفر 5 منش 5 صفر ساین صفر هم چی صفر نوشته میکنیم مثلا لیمیت x تقرب کنه به طرف چی 5. اگر اینجا منفی رو مشترک بگیریم نوشته کنم x مرا به منفی 25 پایین چی ساین x منفی 5 لیمیت x تقرب کنه به چی 5 دوباره نوشته کنم منفی x منفی 5 x مثبت 5 بر ساین x منفی 5 در اینجا شکل ساین صفر بر صفر داره این میشه چی؟ 1 نوشته کنم منفی 1 ضرب به x چند نوشته کنم 5 جمع 5 مثلا میشه به منفی 10. یک سوال دیگه داریم ساین مربع x بر 2 بر 3x مربع. اگر من نوشته کنم که لیمیت x تقرب کنه به صفر 1 بر 3 ضرب ساین x بر 2 بر x کل مربع. ساین x بر 2 بر x کل مربع. چرا یا مربع داره و هم مربع داره. پس نوشته میکنم لیمیت خب اگر قیمت شوازه کنم 1 بر 3 ضرب اینجا ضریبش است 1 بر 2 ضریبش چند است 1 کل مربع. پس 1 بر 3 ضرب 1 بر 2 مربع 1 بر 4 میشه 1 بر 3 4 12 1 بر 12. در یک مثال دیگه داریم لیمیت x تقرب کنه به صفر 1 منفی کوساین 2x بر 6x مربع. نوشته میکنم لیمیت x تقرب کنه به صفر 1 خودش منفی به جای کوساین 2x نوشته میکنم 1 منفی 2 ساین مربع x بر 6x مربع. لیمیت x تقرب کنه به صفر 1 منفی 1 جمع 2 ساین مربع x بر 6x مربع. این 1 کت 1 چی؟ خلاص نوشته میکنم لیمیت x تقرب کنه به صفر اینجا از 2 بر 6 ضرب ساین x بر x کل مربع. 2 بر 6 چند میشه؟ 1 بر 3 ساین x بر x 1 مربع 1 بر 3 ضرب 1 جوابش چند؟ 1 بر 3. در اینجا یک سوال دیگه است لیمیت x تقرب کنه به طرف پای بر 2 کوساین پای بر 2 یا 90 چند است؟ صفر. 2 ضرب پای بر 2 میشه پای منفی پای هم چی؟ صفر. سگو گلی بدر خود نوشته میکنم براتون که اگر بخوایم نوشته کنم وای زبر مثلا لیمیت x تقرب کنه به پای بر 2 با کمک چی کارش کردم؟ با کمک مشتق یا قضیه هوپیتال. مشتق کوساین x است منفی ساین x از پای صفر از دیگه چی؟ منفی 2 پس وای زبر مثلا میشه با نوشته کنم که منفی تقسیم منفی مثبت ساین پای بر 2 یعنی چند؟ 90 بر چند 2 وای زبر مثلا ساین 90 چند است؟ 1 بر 2. در اینجا نوشته شده تانژانت x بر 3x منفی پای. نوشته میکنم لیمیت x تقرب کنه به طرف چی؟ پای. برای این نوشته میکنم اگر من نوشته کنم تانژانت پای منفی x مثلا میشه به منفی تانژانت x است یا نیست؟ منفی تانژانت چی؟ x. اگر من نوشته کنم منفی تانژانت پای منفی x مثلا میشه با مثبت تانژانت x میشه. نوشته میکنیم اینجا براتون منفی تانژانت پای منفی x که پس شود تانژانت x. در اینجا منفی رو مشترک میگیریم منفی 3 ضرب پای منفی x چرا که منفی کت 3 ضرب شد پس اومی قیمت بده. این حال منفی کت منفی چی؟ مثبت. اینی شکل تانژانت صفر بر صفر را داره. پس نوشته کنم که مثبت 1 بر 3 چرا اینی منفی 3 هم تبدیل شد منفی تقسیم منفی چی شد؟ مثبت 1 بر 3. یک گپ دیگه شما این چه قسم کار کرده میتونین با کمک قضیه هوپیتال میره کار کرده میتونین. نوشته کنین لیمیت x تقرب کنه به طرف پای در بالا از تانژانت x بر 3x منفی 3 پای 3 رو چی کردم؟ ضرب. اگر شما مشتق بگیرین وای زبر مثلا به لیمیت x تقرب کنه به پای مشتق تانژانت x سیکنت مربع x بر چند؟ 3 سیکنت پای است منفی 1 مربع بر چند؟ 3. سیکنت پای چند است؟ منفی 1 منفی 1 مربع بر 3 پس میشه مثبت 1 بر به هر دو حالت هم به این شکل هم به طریقه چی؟ هوپیتال کار کرده میتونید. بفرمایید سر.
لیمیت کوساین x منفی ساین ده بر ساین x منفی کوساین ده قیمت چه وضع میکنم؟ نشتا میکنم کوساین ده منفی ساین ده بر ساین ده منفی کوساین ده. اگه من ده بالا منفی رو مشترک بگیرم میشه ساین ده منفی کوساین ده. ده پایین خودش چیه؟ ساین ده منفی کوساین ده. اینی که دزی چی؟ جوابش چی؟ منفی یک. دیگه است کوتانژانت 5x کوتانژانت صفر بر کوتانژانت صفر شکل لایتنایی بر لایتنایی رو. اگه من اشتا کنم لیمیت x تقرب کنه به صفر یک بر تانژانت 5x بر یک بر تانژانت 15x دور به دور نزدیک به، پس لیمیت x تقرب کنه به صفر میشه تانژانت 15x بر تانژانت 5x ماسی میشه با 15 بر 5. 15 بر 5 چند است؟ 3. دیگه شما شکل چی رو داره؟ لایتنایی بر لایتنایی رو داره. نشتا میکنم لیمیت x تقرب کنه به صفر کوتانژانت تبدیل کنم به چی؟ یک بر تانژانت 21x بر یک بر تانژانت 3x. لیمیت x تقرب کنه به صفر تانژانت 3x بر تانژانت 21x ماسی میشه با 3 بر 21 یعنی یک بر 7. یک سوال دیگه است اینجا شکل چی داره؟ لایتنایی بر در صورت و مخرج 7 به توان x مشترک است. هست 7 به توان x مشترک؟ نشتا میکنم لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنایی 7 به توان x مشترک میگیریم اینجا. وقتی مشترک بگیریم اگر نشتا کنم 3 بر 7 به توان x اینی که زی پس خلاص میشه. تلیو مثبت 7 به توان چند؟ 2 بر اینجا 7 به توان x مشترک میگیرم. اولش میشه 5 بر 7 به توان x مثبت 7 به توان 1 اینی که زی چی؟ اگر قیمت وضع کنم 3 بر 7 به توان لایتنایی چی میشه؟ 0 جمع 49. 5 بر 7 به توان لایتنایی چون مخرج بزرگ از جوابش چی میشه؟ 0 جمع 7 مثلا میشه به 49 بر 49 تقسیم 7 چند میشه؟ 7. یک مثال دیگه دیگه داریم لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنایی. در بین از چی مشترک است؟ 6 به توان x در بالا مشترک بگیریم. اولش میشه 6 به توان 1 مثبت 2 بر 6 به توان x. دیگه 6 به توان x مشترک میگیریم میشه 3 بر 6 به توان x جمع چند؟ 1. اینی که دزی چی؟ خلاص 6 به توان 1 در بالا 6 مثبت 2 بر 6 به توان لایتنایی 0 3 بر 6 به توان لایتنایی 0 جمع چی؟ 1. پس میشه 6 بر 1 6 بر 1 چند شد؟ یک سوال دیگه داریم شکل ازیان لایتنایی بر چی است؟ لایتنایی بر لایتنایی. در لایتنایی بر ما گفته بودن که بزرگترین توان صورت و بزرگترین توان چی رو مد نظر بگیرم؟ مخرج. سوال میکنیم بزرگترین توان صورت چی است؟ x مربع است. از مخرج چی است؟ x مربع. پس چی نشته کنم 5 بر جواب دیگه آسان چند است؟ 5 بر 3. بفرمایید. سکو دیجا لیمیت شکل صفر ضرب لایتنایی است. صفر ضرب چی؟ x تقرب کنه به لایتنایی نمیشه لایتنایی. یک بر لایتنایی صفر ساین صفر صفر یعنی لایتنایی ضرب چی؟ صفر. برای اینکه ریکورد کنم نشتا میکنم لیمیت x تقرب کنه به چی؟ اگر نشتا کنم یک بر x پس x است یعنی ضرب ساین یک بر x. در حالت ضرب قرار دارن لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنایی نشتا میکنم که ساین یک بر x بر یک بر x. یک بر لایتنایی چی است؟ صفر. یک بر لایتنایی چی است؟ شکل ساین صفر بر صفر داره. جوابش چی؟ یک. دیگه سوال دیگه سعی کنیم نشته شده لیمیت x تقرب کنه به صفر 5x ضرب کوتانژانت 15x. 5 ضرب صفر صفر 15 ضرب صفر صفر کوتانژانت صفر لایتنایی صفر ضرب چی؟ لایتنایی. اگه من نشته کنم لیمیت x تقرب کنه صفر 5x ضرب بجای کوتانژانت نشته کنیم یک بر تانژانت 15x. لیمیت x تقرب کنه به صفر چی مون؟ 5x بر تانژانت 15x. میفهمید شکل صفر بر صفر داره. ضرایبش 5 بر 15 5 بر 15 یک بر چند؟ 3. دیگه شکل یک بر لایتنایی صفر صفر ضرب لایتنایی شکل صفر ضرب لایتنایی داره. چون حالت ضرب است نشته میکنم x تقرب کنه به لایتنایی
15x مثبت 9 بر 3x جمع 5 ضربش چند است؟ 15 بر 3 15 بر 3 چند؟ 5 دیگه باز اینی میشه لایتانی میشه 9 بر لایتانی 0 ساین 0 0 یعنی لایتانی ضرب چی؟ 0 اگه باز مثل پیشتر نشتا کنم لیمیت x تقرب کنه به لایتانی 1 بر x بر 3 درست است؟ یا اگه نشتا کنم که 1 بر 3 بر x درست است؟ پس همون چیز میشه دور به دور نزدیک به نزدیک x بر 3 ضرب ساین 9 بر x نشتا کنم برتان لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتانی در صورت میشه ساین 9 بر x اینجا میشه چند؟ 3 بر x اگر ما بیخی 9 بر 3 دی طرف بیارم 9 بر 3 صورتایشان اساس ضرب ساین 1 بر x بر 1 بر چی؟ x این قیمت چی است دیگه حتما شما میفهمین لیمیت xش تقرب کرده به چیست؟ لایتانی سکو اینی 9 بر 3 چند میشه؟ 3 ضرب در 1 مسیب چند؟ 3 چوری شکل ساین 0 بر چی گرفت؟ 0 گرفت یک سوال دیگه است لیمیت x تقرب کنه به لایتانی اینی x میشه چی؟ لایتانی اینی میشه عدد بر لایتانی 0 تانژانت 0 چی 0 دوستا میکنم براتون لیمیت x تقرب کنه به لایتانی دوستا میکنم 1 بر x 1 بر 1 بر x امکان داره ضرب تانژانت 5 پای بر x دوستا میکنم براتون لیمیت x تقرب کنه به لایتانی تانژانت 5 پای بر x بر 1 بر ضرب بشه تا آمده نظر میگیرم چی 5 پای بر 1 مسیب چی شد 5 پای چرا که اینی 1 بر x بر 1 بر x خود شکل چی داره 0 داره تانژانت شکلش 0 بر چی داره 0 در سوال دیگه که است اینی میشه 0 و کوتانژانت 0 چی لایتانی اگر من نشتا کنم لیمیت x تقرب کنه به 0 8x مربع ضرب 1 بر کوتانژانت مربع چی آها تانژانت مربع چی 2x حالا نشتا کنم براتون لیمیت x تقرب کنه به 0 8 ضرب x مربع بر تانژانت مربع 2x لیمیت x تقرب کنه به 0 8 ضرب نشتا کنم که x بر تانژانت 2x کل مربع 1 بر 2 پس نشتا کنم که 8 ضرب چند 1 بر 2 مربع 8 ضرب 1 بر 4 1 4 4 2 4 حاصلش عدد چند شد 2 شد اینی لیمیت های شکل 0 ضرب لایتانی لایتانی ضرب لایتانی ما شما رسیدیم سر بخشی که باید لیمیت های لایتانی و نمای لایتانی رو بخوریم بفرمایید رفع اشکال مبهم لایتانی به نمای لایتانی لایتانی به نمای لایتانی لایتانی به نمای 0 0 به نمای لایتانی 0 به نمای 0 و 1 به نمای لایتانی سکو این لیمیت ها رو به نام لیمیت های اویلر یاد میکنه برای اینکه یارو کار کنیم چه قسم است مثلا یک چند تا فرموله براتون نشته میکنم لیمیت x تقرب کنه به طرف چی لایتانی 1 جمع 1 بر x به توان x اگه قیمت وضع کنم 1 بر لایتانی 0 1 به نمای چیست لایتانی جواب از است ای یعنی 2.7 1 2 دوم اگه یک جای بود لیمیت x تقرب کنه به لایتانی 1 منفی 1 بر x به توان چی اشاره شده چی است منفی اساس یا نیست این میشه ای به توان چی منفی 1 ای به توان چی منفی 1 حالت سیامش سعی کنیم اگر یک جای بود لیمیت x تقرب کنه به طرف لایتانی نشته کنیم که 1 جمع m بر x به توان n ضرب x جواب از این میشه ای ده اینجا چند بود 1 اینجا چند بود 1 حالا چی است m ضرب n
ام ضرب چی؟ n. میتونم ای بتوان منفی یک نشته کنم یک بر ای؟ بله. اگه ای همون یک حالت داشته باشه لیمیت x تقرب کنه به لایتنایی یک منفی m بر x بتوان چی؟ nx مثل میشه به ای بتوان منفی m بر n. میتونم نشته کنم که یک بر ای بتوان m ضرب چی؟ این لیمیت ها رو به نام لیمیت های چی یاد میکنن؟ اویلر. ببین سکن اگر می بالایتنایی تقرب نکنه به صفر تقرب کنه لیمیت x تقرب کنه به چی؟ صفر باشه یک جمع x به توان چی؟ یک بر x. این نگه پس یا نیست؟ پس این چی میشه؟ این شکل چندمش شد؟ پنجمش. شکل ششمش اگر می تو باشه که لیمیت x تقرب کنه به صفر یک منفی x به توان یک بر x. این میشه ای بتوان چی؟ منفی یک. ای بتوان منفی یک یا یک بر ای. میتونه که این یا ضرایب هم داشته باشه. اگه ضرایب داشته باشه مثل شکل دیگه چی میکنه؟ تغییر میکنه. نشته کنین برای رفع اشکال مبهمه داده شده از لیمیت های اویلر استفاده می شود. از لیمیت های اویلر استفاده می شود. بفرمایید. خب اگه یک تابع داشته باشیم مثلا نشته باشه لیمیت فرض میکنم که x تقرب کنه به طرف لایتنی u x به توان vx. ux به توان چی؟ vx. طبعا شما میفهمید شکل لایتنی بر چی داره؟ جوابش همیشه میشه e به توان p. p چه قسم پیدا میکنین؟ مثلا لیمیت x تقرب کرده بود به هر چی که است. مثلا لایتنی a صفر هر چی که بود. p مثلا میشه به لیمیت x تقرب کنه به طرف v ضرب u منفی یک. قیمت p به این شکل پیدا میکنیم. مثلا فرض میکنم یک سوال براتون نشته میکنم که لیمیت x تقرب کنه به طرف لایتنی یک منفی یک جمع یک بر x به توان x. بیشتر یادتون گفتم که ای به توان یک. جوابش ای به توان چی؟ یک. پس من نشته میکنم مثلا میشه به ای به توان p فعلا که قیمت p رو باید پیدا کنم. جواب از ای به توان یک میشه یعنی ای میشه p مثلا میشه به لیمیت x تقرب کرده به چی؟ لایتنی. گفتم براتون که فرمولش است v ضرب u منفی یک. نشته میکنیم که p مثلا میشه به لیمیت x تقرب کنه به لایتنی قیمت v از چند؟ x ضرب یک جمع یک بر x منفی یک. میفهمین یک کت یک چی میشه؟ خلاص میشه. x هم با x چی؟ خلاص. پس p مسیبه چند شد؟ یک. پس این راستان شد ای به توان چی؟ تمام سوالا رو شما میتونید به این شکل چی کنید؟ کار کنید. سکم یک مثال دیگه براتون نشته میکنم. مثلا یک جای نشته شده لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنی. نشته میکنم براتون که یک جمع 5 بر x به توان 2x. جواب راستان چه کس برام بگه؟ 5 2 ای به توان چند ده؟ جواب راستانش ای به توان چند؟ ده. اما چه قسم پیداش میکنیم؟ نشته میکنیم که ای به توان پی پیدا کنیم. پی پیدا میکنیم. پی مثلا میشه به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنی v ضرب u منفی یک. نشته میکنیم پی مثلا به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتنی v چی است؟ 2x ضرب u یک جمع 5 بر x منفی یک. خب اینا یک کت یک چی؟ خلاص. x کت x خلاص. p مسیبه چند شد؟ 10. پس حاصل از این لیمیت چی بود؟ ای به توان p. قیمت p پیدا کردیم چند؟ 10. شما راستن کار کرده میتونیم. یک مثال دیگه سعی کنیم ببینیم که آیا دیان صدق میکنه یا تا نه. می دو مثال صدق کرد. نشته میکنیم لیمیت x تقرب کنه به طرف لایتنی. نشته میکنیم که یک منفی 3 بر 2x کل به توان x. جواب راستن چه میشه برام بگید؟
ای به توان منفی 3 بر 2 ضرب 1 منفی 3 بر 2. یعنی قیمت پی باید چند برای منفی 3 بر 2. ببینیم راستی مبره یا نه مبره. پی مسیب لیمیت x تقرب کنه به لایتانی نشتا میکنیم که v ضرب u منفی 1 درست است. پی مسیب لیمیت x تقرب کنه به لایتانی v چند است؟ x ضرب u 1 منفی 3 بر 2 x ضرب منفی 1. حالا اینی کدزی چی؟ خلاص. وقت خلاص دین x هم کت x چی؟ خلاص. پی مسیب چند؟ حالا راستن همو چی برآمد؟ یعنی در تمام سوالا میگه صدق میکنه. میبینیم در دیگه مثالش مثلا لیمیت های مثلثاتی و در دیگه‌اش که چی رقم کار کنیم. اما پیش شما این مثال ها رو میگیرید. یک چند سوال کیجاست راستن میفهمن جوابش چند است؟ ای بتوان 2. اگر نشتا کنیم که ای بتوان پی قیمت پی رو پیدا کنیم پی مسیح میشه به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتانی v ضرب u منفی 1 پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به لایتانی v x ضرب u 1 جمع 2 بر x منفی 1. اینی کدزی خلاص x کت x خلاص پی مسیح به چند ماند؟ 2 تا نه. پس راستن نشتا میکنم مسیح میشه به ای بتوان چی؟ 2. در اینجا هم جوابش ای بتوان چی است؟ پی. باید قیمت پی رو پیدا کنیم. برای پیدا کردن پی نشتا میکنیم پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتانی قیمت v است 5 بر 2 ضرب 1 جمع 1 بر x منفی اینی کدزی چی؟ خلاص. نشتا میکنیم پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به لایتانی نشتا میکنیم x منفی 5 بر 2x. خب نظر به لیمیت های لایتانی بر لایتانی جواب ازی چند نشتا کنیم؟ ضریب از 1 ضریب از چی؟ 2 1 بر 2. پس جواب از ای بتوان پی بود ای بتوان چی؟ 1 بر 2 یا جذر ای. جذر چی؟ ای. دیگه است لیمیت x تقرب کنه به 0 کوساین x بتوان 1 بر x. جواب از هم چی است؟ ای بتوان پی. نشتا میکنم براتون که پی مسیح میشه به لیمیت x تقرب کنه به 0 u ضرب v ضرب u منفی 1. نشتا میکنیم پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به 0 v چند است؟ ضرب کوساین x منفی 1. نشتا میکنیم که پی مسیح میشه به کوساین x منفی 1 بر x لیمیت x تقرب کنه به چی؟ 0. اگر ضرب کوساین x جمع 1 بر کوساین x جمع 1 کنم دیگه میشه پی مسیح میشه به لیمیت x تقرب کنه به 0 صورت میشه کوساین مربع x منفی 1 بر x ضرب کوساین x جمع 1. نشتا میکنم براتون که پی مسیح میشه به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ 0. یعنی کوساین مربع x منفی 1 رو میتونم نشتا کنم منفی ساین مربع x. چرا؟ 1 منفی کوساین مربع x ساین مربع x است. این کوساین مربع x منفی 1 بر x ضرب کوساین x منفی 1. نشتا کنم پی مسیح میشه به جمع 1 منفی ساین x ضرب ساین x بر x ضرب کوساین x جمع 1. اینی 1 منفی 1 ضرب ساین 0 0 1 جمع 1 2 مسیح میشه به چی؟ 0. پس مسیح میشه به ای بتوان 0 ای بتوان 0 چند؟ 1. یک سوال دیگه داریم در اینجا نشته شده که لیمیت x تقرب کنه به طرف لایتانی x جمع 3 بر x منفی 1 بتوان x جمع 2 نشته کنیم ای بتوان چی؟ پی. پی مسیح میشه به لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتانی v ضرب u منفی 1. پس پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به طرف لایتانی x مثبت 2 ضرب u x جمع 3 بر x منفی 1 منفی 1. نشتا کنم که پی مسیح به لیمیت x تقرب کنه به لایتانی اینجا از x
جمع 2 ضرب مخرج از x منفی 1 x جمع 3 منفی x مثبت 1. این x کت x چی؟ در بالا من داده چند؟ 4. نوشته کنم که p مثلا میشه با لیمیت x تقرب کنه به چی؟ لایتانی. در اینجا مونده x جمع 2 ضرب چند؟ 4 بر x منفی 1. نوشته کنم p مثلا میشه با لیمیت x تقرب کنه به لایتانی صورت 4x جمع 8 بر x منفی 1. پس p مثلا به چند؟ 4. جواب از این میشه ای بتوانه چند؟ بفرمایید. این رفع شکل های مبهم لایتانی به نمای لایتانی 0 به نمای 0 0 به نمای لایتانی 1 به نمای چیز؟ لایتانی. متمادیت یا چی؟ پیوستگی. غیر متمادیت شکستگی. غیر متمادیت چی؟ شکستگی. مثلا فرض میکنم اینی تا زمانی که یک حالت دارد چی یک متمادی است، اما زمانی که جدا کردین نزیلی قسمت جدا شد شکست. یا مثلا فرض میکنم یک گراف رسم میکنه اینی گراف یک گراف متمادی است، اما اگه اینی تو رسم کردید اینی چی شد؟ شکست. اینی چی میشه؟ غیر متمادی. یا مثلا یک تا اینجا میه باز این نقطه پس اینجا وصل میشه. اینی تابع گسسته، تابع شکسته یا چی است؟ غیر متمادی. اینا رو سعی کنین چی زمان یک تابع ما باش میگیم متمادی یا پیوسته، یعنی با مسیر خود به شکل درستش چی کنه ادامه بده بدون از اینکه کدام شکستگی در بین بیاید یا بدون از اینکه نقطه یا مسیر خود چی کنه تغییر بده. او و تابع چه وقت متمادی میگیم؟ در سه حالت یک تابع متمادی است. تابع y مساوی f در نقطه x در سه حالت متمادی میشه. اولی که این a در ساحه تعریف f x شامل باشه. a در ناحیه تعریف f x موجود باشه. دوم تابع در نقطه a دارای لیمیت باشه. داره چی باشه؟ لیمیت باشه. و سوم چی؟ لیمیت x تقرب کنه به طرف a f x مساوی به f a شد. مساوی به چی شد؟ f شد. اگه اینو یک حالت شد در وقت تک تابع میگن چی است؟ متمادی یا پیوسته است. اگر نشد یعنی a در ناحیه تعریف شامل نبود، غیر متمادی. در نقطه a لیمیت دستراست چپش مساوی نشد، چی است؟ غیر متمادی. و زمانی که این f x خلاف f شد چی؟ غیر متمادی. پس تابع در سه حالت متمادی است. همین که براتون میخوایم بگم نسخه کنین متمادیت یا پیوستگی توابع. متمادیت یا پیوستگی توابع. متمادیت یا پیوستگی توابع. متمادیت یا پیوستگی توابع. تابع y مساوی به fx، تابع y مساوی به fx در نقطه x مساوی به a، در نقطه x مساوی به a زمان متمادی است که یک نقطه x مساوی به a، نقطه x مساوی به a در ناحیه تعریف fx موجود باشد. در ناحیه تعریف fx موجود باشد. دو تابع fx در نقطه x مساوی به a، در نقطه x مساوی به a دارای لیمیت باشد. دارای لیمیت باشد. سه یعنی چیز لیمیت x تقرب کنه به طرف fx مساوی به fa شود. لیمیت x تقرب کنه به طرف fx مساوی به fa شود. سکنال چی بفهمیم که تابع در کجا متمادی است در کجا متمادی نیست. چند گپ براتون میگم کل گپا رو میشه از روی شما پیدا کنیم. سکو اول اگر تابع کسری بود، اگر تابع چی بود؟ کسری یا تابع نسبتی بود. مثلا فرض میکنم یک تابع داشتیم که
فرض میکنم که y مثلا میشه با fx بر gx. بر کدام قیمت غیر متمادی است؟ gx مثلا بر کدام قیمت متمادی است؟ gx خلاف صفر. سکو بر غیر متمادی gx مثلا متمادی gx خلاف چی؟ صفر. مثلا بر ما یک سوال میکنن که تابع y مثلا میشه به 2x منفی 3 بر 4x منفی 16 برای کدام قیمت غیر متمادی است؟ نشته میکنم که 4x منفی 16 مساوی به صفر، 4x مساوی به چی؟ 16x مساوی به چند؟ برای این قیمت چی است؟ غیر متمادی. خیلی اگر میگفت متمادی است x خلاف چی؟ 4. این بر تابع چی؟ کسری. تابع کسری اگر مخرج خلاف صفر بود متمادی، اگر مساوی به صفر بود. دوم یک مسئله براتون نشته میکنم، اگر تابع جذری بود مثلا بود y مساوی میشه به جذر دوین یعنی جفت. در جذر چی بود؟ اگر در جذر تاقود بر کل قیمت ها متمادی است. اگر در جذر تاقود بر کل قیمت ها چی است؟ متمادی است. اگر درجه جذر جفت بود باز فرق میکنه. اینا رو نشته میکنیم متمادی. برای کدام قیمت ها متمادی است؟ fx بزرگ مساوی به چی؟ صفر. غیر متمادی fx کوچک است چی؟ برای قیمت های کوچک است صفر. منفی میشه نه؟ درجه جذر جفت قاعدش منفی موهومی میشه. برای غیر متمادی. اگر بزرگ مساوی به صفر شد باز چی میشه؟ متمادی. مثال از این سکرین فرض میکنم نشته میکنم یک جای اینجا مثال که تابع y مساوی به درجه جذر چند نشته کنم؟ 4 مثلا 2x منفی 12 نشته میکنم برای کدام قیمت x متمادی هست؟ چی نشته کنم؟ 2x منفی 12 بزرگ مساوی به چی؟ متمادی گفتنه 2x بزرگ مساوی به 12x بزرگ مساوی به چی؟ 6. برای این قیمت چی است؟ متمادی. اینا لگه میخواستین پیدا کنین بر کدام قیمت غیر متمادی است. غیر متمادی چی؟ x کوچک است چی؟ بر x کوچک است 6 چی است؟ غیر متمادی است. پس سکن در متمادیت شما ببینین جایی که تابع لیمیت دست راست و چپش با هم مساوی میشد متمادی است. دوم این قیمت 4 در ساحه علیزی شامل است؟ هست شامل؟ نه. چرا؟ اگه 4 رو وضع کردم 4 4 16 منفی 16 صفر 2 4 8 منفی 3 5 5 بر صفر لایتانی میشه. لایتانی در ساحه حل شامل نیست. یکی خود گفتم لیمیت دست راست و چپش مساوی شود. دوم که چی است؟ در اما قیمت گفتیم در ساحه حل چی باشه؟ شامل باشه. سوم گپی که است لیمیتش و اما خود قیمت تابع fx دو قیمت مساوی شن با هم دیگه مساوی شن. مثلا فرض میکنم اگر اینجا نشته کنیم که f4 لایتانی است یا نیست؟ f4 لایتانی مثلا من یک تابع براتون نشته میکنم لیمیت x تقرب کنه به 2 نشته میکنم که x منفی 2 بعد x برابر منفی 4. میفهمی اینی شکل جوابش یک بر چند است؟ 4 است یا نیست؟ اگر نشته کنم که fx مساوی میشه به x منفی 2 بر x برابر منفی 4 بگویم f2 مساوی به 2 منفی 2 صفر. این خود چی شد؟ مبهم شد. پس یعنی در اینجا دو شامل ساحه حل ازی نیستن. شامل ساحه حلش نیست. لیمیت داره اما در بر تابعش در این نقطه یک نقطه چی نشان میده؟ خالی رو نشان میده. یک نقطه چی نشان میده؟ خالی رو نشان میده. نشته کنیم که مثال همین دو مثال میگیریم. یک موضوع دیگر براتون نشته میکنم به نام چی؟ افزایش. عنوان است افزایش تابع. افزایش تابع. سه افزایش تابع چیست؟ اگر یک جای داشته باشین y مساوی به f x.
اگه وای به اندازه دلتا وای افزایش کنه در اون صورت x هم به اندازه چی افزایش میکنه؟ دلتا x. پس نشته کنم که افزایش تابع دلتا وای مثلا میشه به f x جمع دلتا x منفی y. پس دلتا وای مثلا میشه به f x جمع دلتا x منفی fx. اینه میگن افزایش چی؟ تابع. اینه چی میگن؟ افزایش تابع دلتا وای مثلا به fx جمع دلتا x منفی fx. اگر اینا یک جای دلتا وای بر دلتا x بود نسبت افزایش تابع بر افزایش متحول، زمانی که افزایش متحول تقرب کنه به طرف چی؟ صفر. اینی برش چی میگن؟ مشتق. اینی چی میگن؟ مشتق. اگر مشتق کنه وای زبر مثلا میشه بر لیمیت دلتا x تقرب کنه به صفر دلتا وای بر دلتا x یا وای زبر مثلا میشه به لیمیت دلتا x تقرب کنه به صفر دلتا وای جا پیدا کردیم که چی است؟ f x مثبت دلتا x منفی f x بر دلتا x. اینی تعریف چی است؟ مشتق است. تعریف چی؟ مشتق است. و یا تعریف مشتق را چه قسم تعریف میکنن؟ میگه میل مماس در نقطه تماس چی است؟ منحنی است. میل مماس در نقطه تماس چی؟ منحنی. مثلا یک خط داشته باشیم y مثلا به ax جمع b. اینی چی است؟ میل خط مستقیم است. اینی چی است؟ میل خط مستقیم است. این معادله را به نام معادله میلی یاد میکنن. میل خط مستقیم است. اگر از این خط ما مشتق بگیریم این قیمت چی میشه؟ میل میشه. قیمت چی میشه؟ میل میشه. اگر مشتق کنیم وای زبر مثلا چی؟ ام میل شد یا نشد؟ یا مثلا فرض میکنیم یک خط مستقیم داریم وای مثلا میشه به 2x جمع 5 وای زبرش مثلا چی؟ همین قیمت ام بود یا نبود؟ اینو بس چی میگن؟ میل مماس در نقطه تماس منحنی. نشته کردن چی؟ افزایش. اگر تابع y مثلا به fx، اگر تابع y مثلا به fx به اندازه دلتا y افزایش کند، به اندازه دلتا y افزایش کند متحول نیز به اندازه دلتا x افزایش میکند. متحول نیز به اندازه دلتا x متحول نیز به اندازه دلتا x افزایش میکند. سر خط نسبت افزایش تابع بر افزایش متحول زمانی که افزایش متحول به صفر تقرب کند. نسبت افزایش تابع بر افزایش متحول زمانی که افزایش متحول به صفر تقرب کند. نسبت افزایش تابع بر افزایش متحول زمانی که افزایش متحول به صفر تقرب کند به نام مشتق یاد می شود. به نام مشتق یاد می شود که نسبت افزایش تابع بر افزایش متحول زمانی که افزایش متحول تقرب کرده به چی؟ سر خط. و یا میل مماس در نقطه تماس منحنی مشتق تابع است. میل مماس در نقطه تماس منحنی مشتق تابع است. شما اختصار بگیرید ما براتون سر افزایش مثالاش کار میکنم. مثالای برای افزایش یک جای نوشته شده که y مثلا میشه به 2x جمع 2. میخوایم افزایش تابع را پیدا کنیم. دلتا y مثلا میشه به 2 ضرب x جمع دلتا x مثبت 2. نوشته میکنیم که y جمع دلتا y مثلا میشه به 2x جمع دلتا x. دلتا y مثلا میشه به 2x جمع 2 دلتا x مثبت 2 منفی y. پس دلتا y مثلا میشه به 2x جمع 2 دلتا x مثبت 2 منفی y چی است؟ منفی 2x منفی 2. اینی 2 کته 2 خلاص 2x هم کته 2x خلاص. پس دلتا y
ماسه میشه با 2 دلتا x. مثال دیگه شه ببینید یک جای نوشته شده که y ماسه با 4 پای. اگر پیدا کنیم که y جمع دلتا y ماسه با 4 پای چون x نداره دیگه چیز متحول وجود نداره نوشته میکنم دلتا y ماسه با 4 پای منفی y. دلتا y ماسه میشه با 4 پای منفی 4 پای. دلتا y ماسه با چی؟ صفر. انرژی معلوم میشه که افزایش تابع ثابت صفر است. افزایش تابع ثابت چیست؟ صفر است. مثال دیگه براتون کار میکنم. یک جای نوشته شده که y ماسه میشه با x مربع مثبت 2x. y جمع دلتا y ماسه میشه با چی؟ x جمع دلتا x مربع مثبت 2 ضرب x جمع دلتا x. جایی که x است امروز دلتا x چی میشه؟ جایی که y است که چی اضافه میشه؟ دلتا y. یعنی افزایش تابع هر قدر که تابع افزایش کنه به من اندازه متحول هم چی میکنه؟ افزایش. پس نوشته کنم که دلتا y مثلا میشه به x مربع مثبت 2x دلتا x مثبت دلتا x مربع مثبت 2x جمع 2 دلتا x منفی y. منفی چی؟ y. نوشته میکنم دلتا y مثلا میشه به x مربع مثبت 2x دلتا x مثبت دلتا x مربع مثبت 2x جمع 2 دلتا x منفی y منفی x مربع منفی 2x. این x مربع کرد این x مربع خلاص و این 2x هم کرد 2x چی؟ خلاص. پس افزایش از این تابع چی شد؟ مساوی شد با چی؟ 2x دلتا x مثبت دلتا x مربع مثبت 2 دلتا x. یعنی افزایش چی است؟ افزایش تابع. افزایش چی؟ تابع. یک مثال دیگه براتون کار میکنم از همین. مثال چهارم یک جای نوشته شده که y مساوی با 5. نوشته میکنم y جمع دلتا y مساوی با چی؟ x دیگه نداره. دلتا y 5 منفی y دلتا y مساوی میشه با 5 منفی 5 دلتا y مساوی با چی؟ صفر. این که شما بگیرید سر قضیه متوسط و بعد سر مشتق کنید. تغییر متوسط یا تغییر اوسط. سکو امی قضیه متوسط تغییر اوسط یا قضیه اوسط یا هر چی که برش میگن. دیگه تابع داریم y مساوی به fx. x در انتروال بسته a تا b چی است؟ شامل است. اگه شما میخواین تغییر متوسط یا تغییر اوسط پیدا کنین دلتا y بر دلتا x مساوی میشه به f a منفی f b نوشته میکنیم قیمت بزرگتر b است منفی f a بر b. اینی برش میگه تغییر متوسط یا قضیه چی؟ متوسط. تغییر متوسط یا قضیه چی؟ متوسط. فرض میکنم برای یک مثال براتون نشون میکنم. یک جای داریم y مساوی به x مربع یا fx مساوی به x مربع. قضیه متوسط است در انتروال x شامل 3 تا 5 مد نظر میگیریم. 3 تا چی؟ 5. نشون میکنم دلتا y بر دلتا x مساوی میشه به f x2 منفی f x1 بر x2 منفی x1 دلتا y بر دلتا x مساوی میشه به f x2 f 5 منفی f 3 بر 5 منفی 3 مساوی به f 5 چند مربع؟ منفی 3 مربع بر 5 منفی 3 2 دلتا y بر دلتا x مساوی به 25 منفی 9 بر 2 از 25 که 9 بر 16 بر 2 مساوی به چند؟ 8. یک مثال. مثال دوم کس یک جای نوشته شده که fx مساوی به 3x منفی 3. 3x منفی 3 در انتروال x شامل 4 تا 8. 4 تا چی؟ 8. نوشته میکنیم که دلتا y بر دلتا x مساوی میشه به f x2 منفی f x1 بر x2 منفی. پس دلتا y بر دلتا x مساوی میشه به f x2 f 8 منفی f 4 بر 8 منفی f 8 3 8 24 منفی 3
21 منفی f 4 3 4 12 منفی 3 9 بر چند 4 مسیمش از 21 که 9 بره 12 بر 4 مسیمه چند 3 اینه برش میگه تغییر متوسط قضیه متوسط یا تغییر اوسط نشتا کنیم قضیه متوسط یا تغییر اوسط در انتروال A تا B قضیه متوسط یا تغییر اوسط قضیه متوسط یا تغییر اوسط در انتروال A تا B در انتروال A تا B قرار زل تعریف می شود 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 بفرمایید عنوان از قضایای مشتق سه گلی به در خود اگر یک جای بود که y مساوی میشه به x به توان n y زبر n ضرب x به توان n منفی توان ضرب ضریب حالت دوم اگر این اینجا یک ضریب داشته باشه x به توان n y زبر مساوی به a ضرب n x به توان n منفی یک شرط تا می نویس که ای خلاف صفر باشه ای خلاف چی باشه؟ صفر باشه اگر یک جایی بود u جمع v یا u منفی v y زبر مساوی به u زبر مثبت منفی v زبر مثبت منفی چی؟ v زبر مثال دیگه که براتون میگم مثلا یک جایی بود y مساوی میشه به u ضرب v y زبر u زبر v مثبت v زبر u زبر v مثبت v زبر u زبر v مثبت v زبر u دیگه چه براتون نشته میکنم مثلا بود y مساوی به u بر v y زبر u زبر v منفی v زبر u بر v مربع امکان داره که در اینجا به جای از این عدد ثابت باشه به جای از این عدد ثابت باشه مثلا زمین گپ میزنم مثلا یک جای نشته میکنم که اگر بود y مساوی میشه به c ضرب v c یک عدد چیست ثابت y زبر مساوی میشه به c ضرب v زبر اگر میشه بود y مساوی میشه به u بر c u بر چی c سک پیشتر براتون گفتم که u زبر c منفی c زبر u بر c مربع اینی c زبر خود صفر میشه نه اینی c مربع هم کازی چی پس y زبر مساوی میشه به u زبر بر c u زبر بر چی c و به این شکل اگر باشه که y مساوی میشه به c بر v سکو قندی به در خود میشه c زبر v منفی v زبر c بر v مربع اینال سکر اینی خود صفر میشه پس نشته کنم که y زبر مساوی میشه به منفی v زبر c بر چی v مربع ما میخوایم از این 8 خاصیت که در مشتق مستقلیم با شما بعضی مثالا را کار کنیم یک جای نشته شده که y مساوی میشه به 2x به توان 4 مثبت 3x مربع منفی 7 برای ذکر کار کنم نشته میکنم y زبر 2 4 8x مکعب مثبت 6x مربع از 7 چی شد مشتق عدد ثابت چی صفر 2 3 6x مشتق دومش هم بینم 3 8 24 مثبت 6 از 6x چند شد 6 مشتق سومش هم میبینم 48x از 6 چی صفر مشتق چهارمش و بالاخره مشتق پنجمش سکو دیجا توانش چند بود 4 مشتق پنجمش چی صفر مشتق پنجمش چی صفر در یک جای دیگه برام نشته کرده مثلا y مساوی میشه به 2x به توان منفی 3 2x به توان چی منفی 3 نشته کنم y زبر مساوی به منفی 6x توانش که چی کم y دو زبر مثبت 24x به توان چی مشتق سومش